امروز میخوام بهتون یاد بدم که چجوری با این تکنیک، یعنی تکنیک نقطه گذاری، یه نقاشی راحت و آسون در عرض نیم ساعت برای خودتون بکشین. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. همونطور که دیدین من میخوام امروز بهتون یاد بدم که چجوری با رنگ اکریلیک و ابزار به صورت نقطه‌ای برای خودتون نقاشی خلق بکنین. اگه یادتون باشه کانادا که بودم رفتم یه موزه‌ای و یه آرتیست خیلی معروف با این تکنیک کار کرده بود. فیلمش هم براتون گرفتم و گفتم که حتما آموزشش رو میخوام براتون بذارم. یه کوچولو بریم ببینیم که یادتون بیاد کدومو میگم. بریم. این تابلو رو ببینین از دور، این با اکریلیک کار شده خب، ولی از نزدیک وقتی میایم ببینین چه حالیه. تمام کار نقطه نقطه کار شده. میخوام ایده بگیرید برای طرحهایی که میخوام بزنید، همه رو برداشتیم با نقطه کار کرد. چون این طرح عملیتون رو بکشید، حالا اینم بهتون آموزش میدم و با اکریلیک به صورت نقطه‌ای کار بکنیم. ببینین چه خروجی قشنگی بهتون میده. دیدین چقدر قشنگ شد، چقدر با این تکنیک به ظاهر ساده که اصلا فکر نمی‌کنیم و یعنی فکر نمی‌کنیم که اصلا چیز مهمی باشه و اصلا کسی نگاش کنه، اونو میشه یه همچین اثر هنری خیلی قشنگی خلق کرد. حالا من امروز تو ابعاد خیلی کوچیک‌تر بهتون نشون دادم که چی کار کردم. خواستم سریع در واقع انجام بشه که ببینین که تکنیک کار چجوریه. شما خودتون توی خونه میتونین تو ابعاد بزرگتر و با خلاقیت خودتون یه نقاشی خیلی عالی تر بکشین. بریم. خب تو این مرحله اول میخوام بهتون بگم که من ابزاری که واسه شروع دارم استفاده میکنم چیا هست و اتفاقا امروز ابزار مخصوص این کار رو چون توی آتلیه نداشتم، با ابزار موجودی که توی آتلیه دارم میخوام کار کنم. دیدم بهترین موقعیتی که شما ببینین که واقعا با چیزهای موجودی که تو منزلتون دارین هم میتونین کار خودتون رو راه بندازین و اینقدر وابسته به این نباشین که وای حالا چون من ابزار مخصوص ندارم کار نمیتونم بکنم. از خلاقیتتون استفاده کنین و از ابزارهایی که موجود دارین در واقع تو اینجور موقعیت ها استفاده کنین. من مثلا از یه مداد استفاده کردم، یعنی میخوام از پاک کنه تهش احتمالاً استفاده کنم. از ته قلماتون به راحتی میتونین استفاده بکنین، از این گردی تهش. من از این ابزارهایی که برای کار حالا گل و سفال و خمیر و اینا باشون کار میکنم استفاده میخوام بکنم که تهشون گرده. و حالا یه مدادی هم داشتم که تهش این حالی طور بود، نمیدونم حالا مشخص باشه یا نه. اینم حالا گذاشتم کنار دستم که ببینم تو پروسه کار کدوما بیشتر به کار من میان و در واقع کار رو جلو میبرن. یه تهی هم همینجوری انداختم روی بومم، رنگ زمینم رو با رنگ اکریلیک در واقع قهوه‌ای تیره کردم. این رو هم با مداد کشیدم و میخوایم بریم الان برای نقطه گذاریش. خب تو مرحله اول به این نکته توجه بکنین که رنگ اکریلیکی که میخواین استفاده بکنین نباید خیلی غلیظ باشه، نه خیلی رقیق باشه که شل باشه و در واقع پخش بشه. اگه رنگتون صفر بود مثل کاری که من الان کردم و یه کوچولو آب در واقع به این اضافه کردم و هم زدم، یه کوچولو آب اضافه کنین و رنگتون رو یه خورده شل و نرمش کنین. تو این مرحله میخوام این خطای دورش و نقطه های یه خورده بزرگتر بزنم، بعد هی توی جاهای مختلف ریزتر و درشترش بکنم، حالا نسبت به تناسب طرحم. در مورد اینکه چجوری ابزارتون رو داخل رنگ بزنین نگاه کنین ببینین من چجوری این کارو میکنم. من ابزارم رو کاملا آغشته به رنگ میکنم به این صورت، یعنی اینطوری نباید باشه که خیلی کم توی رنگتون بزنین، یه جوری میزنین که کاملا به رنگتون آغشته بشه. بعد شروع میکنین روی قسمت‌های مورد نظرتون میزنین. چه آفتاب قشنگی هم رو کار افتاد. امیدوارم که ببینید که چجوری کار پیش میره.
من اول دورشو دارم کار میکنم، بعد ببینم اگه که اوکی بودم توشم به همین درشتی نقطه ها رو میذارم، اگه نه ریزترش میکنم. مرحله به مرحله میریم جلو که ببینیم کدوم تصویر قشنگتری به ما میده. این مرحله اولش. توی مرحله بعد میخوام از ته این قلموم استفاده بکنم و این قسمت های داخلیشو نقطه هاشو یه خورده کوچولوتر بذارم. بقیه پروسه کار کاملا سلیقه‌ای هستش که شما دوست داشته باشین کجا چه نقطه هایی رو اضافه بکنین. من همینجوری سلیقه‌ای میرم جلو، شما با من همراه باشین. حالا میخوام این قسمت های وسط این گل برگا رو با نقطه های سفید کار کنم. ببینیم به این نکته دقت داشته باشین. تو این مرحله وقتی کار میکنی این نقطه ها هنوز یه مقدار خیس هستن، ما باید بذاریم که یه خورده مغزشون در واقع خشک بشه تا بتونیم روشون رنگ های دیگه که میخوایم رو کار کنیم. بر همین من فعلا میخوام بیام الان دوره های بومم رو کار بکنم که زمان هم بدم اینا خوش بشه، بعد دوباره برمیگردم به این. رنگایی مثل رنگ‌های طلایی و مسی که در واقع پیگمنت‌های رنگی غنی خیلی ندارن، من می‌بینین دیگه یه خورده غلیظ‌تر برمی‌دارم که کاور رو در واقع به من بده. میتونین هم غلیظ بر ندارین، یه لایه بزنین بعد دوباره یه لایه دیگه روش بزنین، ولی من الان دیگه برای اینکه در واقع سریع‌تر کار به نتیجه برسه دارم غلیظ‌تر برمی‌دارم. ببین کار خیلی قشنگه به نظر من، ولی
حواستون باشه که صبر و حوصله زیاد میطلبه. درسته که آدم اولش میگه 4 تا نقطه از چه راحته ولی باید حوصلتون بکشه دیگه. حالا الان من دارم روی یه طرح خیلی ساده بهتون یاد میدم، مثل همون نقاشی که توی موزه توی کانادا دیده بودم و بهتون نشون داده بودم. شما میتونین توی هر نقاشی این کارو بکنین. طرح اولیه‌تون رو بکشین و شروع کنین به نقطه گذاری. تکنیک قشنگه به نظرم. اینم به این صورت شد دور کار. خیلی قشنگ شد به نظرم. آدم فکر نمی‌کنه که 4 تا نقطه بتونه به کار جلوه بده، ولی ببینین چقدر قشنگ شد. بریم سراغ مرحله بعدی. از خروجی کارمون همونطور که دیدین چقدر ساده و قشنگ بود. حالا بماند که من ساده ترین تکنیک رو بهتون یاد دادم. اگر که بتونم خوب نشون بدم، نور پنجره میفته بدین گونه. داشتم فکر میکردم که میتونین این حالت رو هی توی تعداد زیاد کار کنین و کنار هم روی دیوار خونتون بچسبونین. ایده جالبی میشه. مثلا فرم‌های مختلف این، رنگ‌های مختلف این، خیلی میتونین توی این تکنیک خلاقیت به خرج بدین و مدل‌های مختلف واسه خودتون کار بکنین. اینم از یه تکنیک ساده دیگه. اگر که دوست داشتین خیلی ممنون میشم که لایک کنین ویدیو رو، کانال رو سابسکرایب کنین و برای دوستاتون هم بفرستین. مراقب خودتون خیلی خیلی باشین.